بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جان شارجه، خدمت شما سلام علیکم و عرض ادب دارم. انشالله که هر جا باشید در صحت و سلامتی و عافیت کامل باشید. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. برنامه امروز یکی دیگر از آداب و عبادت‌های مهمی که بسیاری از ماها از اون غافل هستیم و شاید زیاد به اون اهمیت نمیدیم و اون هم ذکر و یاد خداست. این مسئله ذکر خدا و یاد خدا مسئله بسیار عظیمی است و یکی از عبادت‌های بزرگی است که هر انسان مسلمانی نیاز داره که خودش رو با ذکر و با یاد خدا مجهز کنه و این سلاح بسیار عظیمی است در مقابله با مشکلات، گرفتاری ها و شیاطین انس و جن. ما در مورد این عبادت عظیم و آدابی که انسان مسلمان باید رعایت بکنه صحبت خواهیم کرد. اولا یکی از آداب مهم که در هر عبادتی هم شرط هست، نیت خالصانه برای خداوند هست. انسان وقتی که شروع به ذکر میکنه، به هر عبادتی شروع میکنه، باید این عبادت خالصانه برای خداوند باشه. هدفش این باشه که این عبادت رو خالصانه برای خداوند انجام میده و اجرش رو از خداوند میخواد بس، و هیچ کسی رو با خداوند در اون عبادت شریک قائل نمیشه. خداوند در قرآن کریم میفرماید و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. امری که ما شده ایم اینه که عبادت را خالصانه برای خداوند بخوایم و هیچ گونه شریکی برای خداوند قائل نشیم در هیچ عبادتی. دومین ادب از عبادت ذکر و یاد خدا اینه که قلب انسان مشتاق ذکر بشه، یعنی شوق قلبی باشه. در قلبت این شوق و این به حساب شوق زیادی باشه و رغبت زیادی باشه به سوی ذکر و یاد خدا. اونچنان که جسم ما وقتی که گرسنه میشه احساس گرسنگی میکنه، چقدر به خوراک و اینها و خوردنی ها اشتیاق پیدا میکنه و رغبت پیدا میکنه، پس روح ما و قلب ما باید این گونه مشتاق این ذکر باشه و رغبت بکنه به روی آوردن به ذکر و دعا. پس انسانی که بنده‌ای که با شغف، با حب و با دوست داشتن به سوی ذکر میاد و دوست میداره این عمل رو، خب این خیلی مهمه. و با حضور قلب، مثلا ما میگیم که ما ذکر میکنیم، دعا میکنیم ولی قبول نمیشه. خب ما حتما 100% باید بدونیم که حتما یک اشکالی در کار هست، مشکلی وجود داره که این گونه عمل میشه و این گونه صورت میگیره و پذیرش نمیشه. ما اگر هر عبادتی رو با آدابش و با اون روش صحیح خودش انجام بدیم 100% جواب میده و 100% ما از این عبادت و انجام اون لذت خواهیم برد. چرا مثلا بعضی وقتا هست که ما عبادت رو انجام میدیم ولی لذتی از اون نمیبریم، چون ممکنه حضور قلب نباشه، ممکنه خیلی از به حساب نواقص درش باشه. ولی بعضی وقتا هست که شما یک کاری انجام میدید ولی انجام اون کار باعث میشه که شما چقدر لذت ببرید از انجام چنین کاری. پس اینو بدونید که هرگاه هر عملی که انسان انجام میده همراه با لذت، با محبت و با اشتیاق هست، 100% این عمل مورد قبول درگاه احدیت هست. پس ما باید سعی کنیم در هنگام ذکر و هنگام یاد خدا کردن
با قلبمون اشتیاق داشته باشیم به سوی این ذکر و دعا و حضور قلب داشته باشیم و حماس داشته باشیم. خداوند در قرآن کریم در مورد منافقین میفرمند که و اذا قاموا الی الصلاة قاموا کسالی. خب صلات یا نماز هم یک نوع ذکر هست. میگه وقتی که منافقین بلند میشدن برای نماز خوندن با حالت کسالت و تنبلی و یراؤون الناس و برای اینکه ریاکارانه انجام میدادن و میخواستن به رخ مردمان بکشند بلند میشدن. ولا یذکرون الله الا قلیلا. یکی از صفات منافقین اینه که ذکر خدا اصلا کم میکردن. ولا یذکرون الله الا قلیلا. اصلا ذکر خدا نمیکردن مگر بسیار کم. پس این خیلی خطرناکه اگر ما افرادی باشیم که ذکر نکنیم و به یاد خدا نباشیم. این یک صفت نفاق در ما وجود داره. ما باید دقت کنیم این صفت رو از خودمون دور کنیم، صفت نفاق. پس هر کسی که ذکر و یاد خدا زیاد میکنه پس این شخص از جمله منافقین نیست. و به همین خاطر که خداوند در قرآن کریم میفرماید و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات. مردان بسیار ذکر کننده و زنان بسیار ذکر کننده. پس این صفت و الذاکرین، کسانی که بسیار ذکر میکنند، و الذاکرات، و الذاکرین یعنی مردان، ذاکرات زنان بسیار ذکر کننده. پس ما باید خودمون رو از جمله ذاکرین قرار بدیم یا ذاکرات. زیاد ذکر بکنیم. نشستیم در خونه بیکاریم، حالا یا خانمی در آشپزخونه است داره کارشو میکنه، آشپزیشو میکنه، خب زبان که بسته نیست. سبحان الله الحمدلله الله اکبر لا حول ولا قوة الا بالله لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد علی کل شیء قدیر سبحان الله بحمده سبحان الله العظیم. اینها همه ذکر هست، همه دعاست. پس این ذکرها رو ما انجام بدیم و خود را از جمله ذاکرین یا ذاکرات قرار بدیم. از آداب دیگر عبادت وضو گرفتن و طهارت قبل از ذکر واجب نیست، لازم نیست، ولی ادبی است از آداب ذکر که انسان وقتی که میخواد ذکر بکنه بر طهارت باشه. یعنی اولاتره، بهتره، ادبی است. و زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم هرگز دوست نداشتن که ذکر خدا بکنن مگر اینکه بر طهارت باشند. مهاجر ابن قنفذ میگه اومدم نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم و بر رسول الله سلام کردم. رسول الله در حالتی بود که جواب سلام مرا نداد تا اینکه رسول الله رفت و وضو گرفت و اومد نزد مهاجر ابن قنفذ و از او معذرت خواهی کرد و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند انی کرهت ان اذکر الله عز وجل الا علی طهر. ببخشید که من جواب سلام تو رو ندادم، ولی من دوست نداشتم که ذکر خدا بکنم مگر اینکه بر طهارت باشم. و عمر ابن خطاب رضی الله عنه میفرمایند که الوضوء الصالح یطرد عنک الشیطان. میگه وضوء صالح یعنی وضوء خوب و نیک و پاک و درست شیطان را از تو دور میکنه. یعنی اگر انسان وضوء صحیح و درست بگیره باعث میشه که شیطان از انسان دور بشه. و به همین خاطره که وقتی که انسان خشمگین میشه یا ناراحت میشه یا عصبانی میشه دستور است که انسان بره بلند شه و وضو بگیره، چون خشم و غضب از شیطانه و با وضو گرفتن این خشم و غضب فروکش میکنه. از دیگر آداب ذکر نشستن روی به قبله.
با حالتی خاشع و آرام. انسان به آرامی با خشوع و خضوع روی به قبله می نشیند و با خدای خودش مناجات میکنه و ذکر میکنه. خصوصا وقتی که ما این فرمایش الهی رو به یاد خودمون میاریم، فذکرونی اذکرکم، فذکرونی اذکرکم، مرا یاد کنید تا شما را یاد کنم، ذکر من کنید تا ذکر شما کنم. یعنی وقتی که ما ذکر الهی میکنیم خداوند از ما یاد میکنه. و در حدیث قدسی ما داریم که رب العزت و الجلال میفرمایند که در حدیث قدسی که رسول الله صلی الله علیه و آله از پروردگار روایت میکنه که پروردگار میفرماید و انا معه حین یذکرنی، میگه من با بنده هم هستم هنگامی که مرا ذکر میکنه، یاد من میکند. ان ذکرنی فی نفسه ذکرته فی نفسه، اگر در نفس خودش مرا یاد کرد منم در نفس خودم رو یاد میکنم. و این ذکرنی فی ملأ ذکرته فی ملأ هم خیر منهم، و اگر در به حساب ملئی و گروهی مرا ذکر کرد، در جایی که شلوغ بود مرا ذکر کرد، من در ملأ و گروهی بهتر از اون او را ذکر خواهم کرد. پس این خیلی مهمه که خداوند از ما یاد کنه در مثلا نزد فرشتگان مقرب درگاه الهی که ببینید بنده من مرا ذکر کرد، یاد من کرد در فلان مجلس، و خداوند در مجلسی بهتر و گروهی بهتر از اون از ما یاد خواهد کرد. اینا باید یقینی باشه، در دل یقین داشته باشیم که این گونه هست و این گونه میشه. پنجمین ادب از آداب ذکر اینه که انسان باطن خودش رو با استغفار پاک کنه. ما باطن خود رو، درون خود رو با استغفار پاک کنیم و مراقبت الهی، و بدونیم که پروردگار جل و علا مراقب ماست، نگهبان ماست و تمام اعمال و سکنات ما زیر نظر داره، و توبه کنیم به سوی خداوند از گناهان و خطاها تا اینکه قلب و زبان خود را برای ذکر کردن آماده کنیم. مادامی که انسان آغشته به گناه و معصیت باشه خیلی مشکله که انسان ذکر بکنه و یاد خدا بکنه. با یاد خداست که انسان میتونه آرامش پیدا بکنه. خداوند میفرماید الا بذکر الله تطمئن القلوب، آگاه باشید که با یاد خداست که دلها آرام میگیرد. اگر میخوای دلی آرام داشته باشی، خالی از غم و غصه باشه، یاد خدا کن، ذکر خدا کن. اگر مشکلی داری ذکر خدا کن، استغفار بکن. ششمین ادب از آداب عبادت یا آداب ذکر اختیار وقت مناسب برای ذکر کردن. یعنی انسان وقتهای مناسبی رو انتخاب بکنه برای ذکر کردن، وقتی که مشغول نباشه، فراغت داشته باشه و نفس انسان آمادگی اینو داشته باشه برای دریافت این نور و قلبت مشتاق به مناجات با خداوند باشه، مانند وقت سحر و بعد نمازها و در شبهای مبارک مانند شب جمعه یا روزهای مبارک مثل روز عرفه و این گونه ایامی که بسیار عظیم هستند.
از دیگر آداب ذکر استحضار عظمت الهی. یعنی ما وقتی که داریم ذکر میکنیم میگیم سبحان الله یا میگیم الله اکبر، در این الفاظی که ما ذکر میکنیم و میگیم عظمت الهی رو استحضار کنیم. و با این یادآوری و با این گونه استحضار ما میتونیم به حالت تضرع و تذلل و عبودیت و خشوع برسیم. اون تذللی که و اون خشوع و خضوعی که لایق است که هر انسان در مقابل پروردگار خودش داشته باشه. و اینجاست که یعنی قلب انسان احساس اطمینان و آرامش میکنه. مثلا ما بگیم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله، سبحان الله. اینطوری نه. الحمد یعنی اصلا مشخص هم نیست خودش چی میگه. انسان شمرده و با تأنی الحمدلله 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 سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله اکبر الله اکبر. یعنی با هر کلمه‌ای که شما میگید دلتون به لرزه بیفته. وقتی که ما هر انسانی وقتی که این ذکرها رو میکنه یعنی بدنش به لرزه بیفته. اینجاست که ما میتونیم واقعا نتیجه بگیریم. هشتمین ادب از آداب عبادت یا ذکر اینه که انسان مستحب هنگام ذکر کردن هم گریه بکنه. یعنی طوری باشه که استحضار قلبی باشه که انسان به گریه بیفته. و واقعا این خیلی مهمه. و رجل، این در حدیث هست که ذکر الله خالیا ففاضت عیناه، مردی که ذکر خدا کرد و چشمانش به گریه افتاد. این از جمله کسانی است که در فردا قیامت زیر سایه عرش الهی است. نهمین مورد اینه که انسان در خفا باشه، یعنی تظاهر نکنه که به اخلاص نزدیکتره. همچنین محافظت بر طاعات و دوری جستن از لهو و لعب و استقامت در اقوال و افعال و معاملات باشه. این آدابی است که ذکر باید به همراه داشته باشه تا اینکه نتیجه مطلوب رو بده. انشالله که خداوند همه ما رو از جمله ذاکرین و ذاکرات قرار بده. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.